تنها با برگزاری کارگاه‌های آموزشی داره رسالت خودش انجام میده، بلکه با برگزاری سمینارها و همینطور ساخت مدل‌ها و ماکت‌های متعدد در مقیاس‌های متعدد انشاءالله رسالت خودش رو به خوبی ایفا خواهد کرد. مثلا یه ورکشاپ هیجان انگیز پر انرژی بود. برای اولین بار واقعا جالب بود، حالا همچین تجربه‌ای نداشتم. سازه‌ها هم استراکچرال هم آرکیتکچرال هم، یعنی هم مالتی فانکشن هم دارن، یعنی دوال فانکشنالیتی دارن هم معماری ما رو تشکیل میدن و هم سازان رو تشکیل میدن. به نظرم نقطه مثبتی که تو این ورکشاپ بود و کشورها الان توی مقطع واقعا نیاز داره بهش اینه که ما بتونیم آموزش‌هامون رو تو جهت کاربردی پیش ببریم، یعنی بتونیم آموزش‌هایی داشته باشیم که در عمل بچه‌ها بتونن هم آزمایش کنن و هم بتونن در واقع بحث بگیرن ازش، حالا تو مقیاس‌های واقعی و در واقع تو روند تاریخی دارن.